در حالی که راز گذشته آروم آروم سرباز میکنه، کنعان بین عشق، دروغ و حقیقتی که سالها از اون پنهون مونده گرفتار میشه. درود، دیبا نوروز نژاد هستم. به ویدیو قسمت 12 نیمه تاریک من خوش اومدی. لطفاً کانال رو سابسکرایب کن که ما رو گم نکنی. لیلا عکس و میده دست مشرف و راهیش میکنه که بره. کنعان میخواد باهاش صحبت کنه و لیلا به شدت میگه نمیخوام صحبت کنم و توران میاد مداخله میکنه و لیلا رو میفرسته داخل اتاقش و به کنعانم میگه همینجا منتظر من بمون الان میام. وقتی مشرف به مصطفی کاراگاهش میگه که کنعان ازترک رو توی دادسرا دیدم، مصطفی میگه کنعان ازترک یه مستندی راجع به اون یتیمخونه درست کرده بود. کاشی که بتونیم باهاش صحبت کنیم ولی اینجا نمیشه. بهتره که ازش وقت قبلی بگیریم. توران به پسرش میگه اون زن از تو چی میخواست؟ کنعان میگه نمیدونم چی میخواست. من باید برم با لیلا صحبت کنم. توران میگه صحبت کنی چی عوض میشه؟ چیزی نمیشه. بیا با هم دیگه بریم حرف بزنیم. تو زمانی که کنعان منتظر پدرشه میبینه که ازگور با یه دسته گل میاد اتاق لیلا. ازگور اومده دنبال لیلا که با همدیگه برن بیرون و لیلا باز قرارشون رو کنسل میکنه و میگه متاسفانه خیلی کار دارم. ازگور میگه اصرار نمیکنم ولی پیشنهادم سر جاشه. لیلا ازگور رو راهی میکنه و کنعان میخواد بدونه که این مرد برای چی برای لیلا گل آورده و چه لزومی داره که توی محیط کاری بیاد و باهاش صحبت کنه. لیلا بهش میگه تو توی جایگاهی نیستی که بتونی اینو ازم بپرسی. اون دوستمه. فقط اومد به رستوران دعوتم کرد. فکر کنم که ارزشش رو داشته باشه که یه فرصتی بهش بدم. تو نمیتونی راجع به زندگی من سوال و جواب کنی. بعدم از حرص کنعان زنگ میزنه به ازگور و قرار شام میذاره. توران مراد و جلوی دادسرا میبینه و دعواش میکنه که چرا جلوی کنعان نمیگیری که نیاد سراغ لیلا. کنعان به مراد میگه پدر پسری داریم میریم با هم دیگه یکم صحبت کنیم. بعد از رفتن کنعان مراد یاسمین رو میبینه و یاسمین دوباره به مراد تیکه میندازه بابت اون روزی که دختر عموی مراد پیشش بوده. مراد میگه چه دختر عمویی؟ ما ساعت 8 توی پاتوق هستیم. منم میخوام ساعت 10 برم. اگر دوست داشتی بیا اونجا. نورای داره شوهرش رو شاهینده رو تحت فشار میذاره که الان ما باید چیکار کنیم؟ از کجا پول بیاریم که زندگی کنیم؟ من دارم بچه دار میشم. شاهینده میگه چیکار کنیم؟ میتونیم بریم یه جای کوچیک‌تر، همش 3 نفریم. نورای میگه نه اینطوری نمیشه. طاهر یه جوری حلش میکنه و بعدم دوباره داد و بیداد میکنه و میذاره میره. ادریس زنگ میزنه به نوین و اشتباهی بهش میگه که تصمیم گرفتین که به مادرش بگین. وقتی میبینه که نوین از همه جا بیخبره حرفشو عوض میکنه و میگه راجع به مادر لیلا میخواستم سوال کنم. لیلا همه چیزو برای یاسمین تعریف کرده و میگه نمیدونم چیکار کنم. حالا قرار شامم گذاشتم ولی دوباره نمیتونم کنسلش کنم. یاسمین میگه به نظرم برو سر قرار و واقعیت ها رو به ازگور بگو. همیشه این جواب میده. توران و کنعان نشستن با هم حرف میزنن و مشروب میخورن. توران میپرسه هنوزم از ما عصبانی هستی؟ کنعان میگه تو بودی عصبانی نمیشدی؟ توران میگه چرا عصبانی میشدم ولی تو هم منصفانه به حرفم گوش بده. ما خیلی جوان بودیم، خیلی تلاش کردیم که بچه دار بشیم ولی نشد. نوین بهم گفت که طلاق بگیریم و من نمیتونم برات بچه بیارم. آخه آدم مگه یه زن رو فقط برای مادر شدن دوست داره؟ یه زن رو باید همینطوری دوست داشت. نوین پریشون شد و مریض شد. بردمش پیش روانشناس. بعدم تو مثل یه پاداش اومدی توی زندگیمون. نمیدونی چقدر خوشحال شد. اگر تو رو خودش باردار شده بود اینقدر خوشحال نمیشد. کنان میگه ولی من یتیم خونه و اینا رو یادم نمیاد. نمیدونم که از چه زمانی اومدم پیشتون. انگار که یه بخشی از بچگیم رو یادم نمیاد. توران میگه ما هم اون موقع پریشون شدیم. از این دکتر به اون دکتر بردیمت تا دکتر سهیل رو پیدا کردیم. اگر میخوای ازمون عصبانی بشی بشو ولی ما خیلی دوستت داریم. من وقتی که تو تب 40 درجه داشتی بالا سرت بودم. توی مدرسه عاشق یه دختری شدی، اومدی ازم راهنمایی خواستی، منم کمکت کردم. گاهی میخواستم باهات صحبت کنم و این جریان رو بهت بگم ولی فکر کردم که نمیتونی هضمش کنی و اذیت میشی. اگر تو نبودی مادرت نمیتونست زنده بمونه. باور کن الانم اگر نباشی نمیتونه زنده بمونه. کنان میگه ولی من نمیدونم که کسی منو دزدیده یا گم شدم. اگر اینجوری دارم عکس‌العمل نشون میدم میدونم که بی‌انصافیه. متوجه میشه که توران داره گریه میکنه و از صحبتش دست میکشه. نورای زنگ میزنه به خالش و همه چی رو تعریف میکنه و به خالش میگه تو باید بلند شی بیای اینجا.
کنعان به پدرش میگه من نمیتونم به خیال لیلا بشم. همونطوری که تو نتونستی از عشقت به مادرم دست بکشی، منم نمیتونم. نورای باز میاد طاهر رو تحت فشار میذاره که کی کارتمون درست میشه. دوران وقتی میاد خونه میفهمه که نوین کنعان رو سوق داده بوده به سمت لیلا. بهش میگه تو انگار فراموش کردی که دوان چه کارایی کرده. شاید الان یه زندگی جدید رو کنعان شروع کرده باشه. ولی پاک کردن گذشته‌اش وظیفه ماه. بعدم قضیه مادر کنعان که پیدا شده رو برای نوین تعریف میکنه و نوین میگه من مادر اون هستم. داد و بیداد میکنه و دوران میگه تقصیر ماه که این رازو ازش پنهون کردیم. اگر بفهمه که ما اینو بهش نگفتیم اون موقع دیگه نگاهمونم نمیکنه. برادر شوهر مشرف اومده ازش سوال جواب کنه که برای چی رفته بوده دادسرا و جریان چیه. مشرف به برادر شوهرش میگه یه نشونه پیدا کردم. یوسفم رو پیدا میکنم. صادق با ترس میاد توی ماشینش میشینه و میگه 100% ردش رو پیدا کرده. لیلا میره به رستورانی که با ازگور قرار داشته و ازگور بهش میگه من همه چیز راجع به رابطه تو با کنعان ازترک میدونم. فقط میخوام که یه فرصتی داشته باشیم که با هم دیگه آشنا بشیم. کنعان که محل رستوران رو از تلفن لیلا فهمیده بوده به همونجا میاد و میبینه که یه دختری تنها نشسته. در گوشش میگه میدونم عجیب به نظر میاد ولی میشه چند دقیقه به عنوان دوستم نقش بازی کنی بعداً توضیح میدم. روبروی دختر میشینه و میگه ببخشید توی ترافیک موندم. لیلا معذب میشه و ازگور میگه میخوای از اینجا بریم؟ لیلا میگه نه میمونیم. دختر از کنعان میپرسه دوست دختر قبلیته؟ کنعان میگه هنوز دوستش دارم و دختر شروع میکنه به قاقا خندیدن. بعدم میگه ببخشید خواستم طبیعی باشه. دستشو میذاره روی دست کنعان و کنعان میگه به نظرم بزرگش نکن نمیخوام به سرمون شلیک بشه. لیلا معذبه و کنعان ویسکی سفارش میده و با دخترش شروع میکنن به حرف زدن. دختر از اینکه کنعان با فکر به هم ریخته‌اش باعث شده که لیلا رو طرد کنه عصبانی میشه و میگه میزو ترک میکنی. کنعان ازش خواهش میکنه که اونجا بشینه. ازگور به لیلا میگه تو نمیخوای چیزی ازم بپرسی؟ لیلا میگه شغلت چیه؟ چقدر در میاری؟ شوخی کردم. میدونم که کارفرما هستی و کشتی سازی داری ولی بابات صاحب کشتی تجاریه. کنعان و اون دختر حرف میزنن و دختره میخنده و لیلا حواسش پرت میشه. ازگور میگه اگر میخوای بریم چون که من دارم اذیت میشم. لیلا عذرخواهی میکنه و میره به سمت سرویس بهداشتی و کنعانم پشت سرش میره. جلوی دستشویی یکم با هم کلکل و بحثشون میشه و برمیگردن. یاسمین میره همون رستورانی که مراد بهش گفته بوده و میبینه با همون دختر نشسته داره بگو بخند میکنه. دوباره عصبانی میشه و روی حرف خودشه که به مردان نمیشه اطمینان کرد تا اینکه دوست پسر دختره میاد و متوجه میشه که اشتباه کرده. خیلی ضایع و شرمنده میشه و میگه بهتره که من برم. دختری که روبروی کنعان نشسته دائم لیلا رو نگاه میکنه و گزارش میده و یه بارم الکی میگه که دارن همدیگه رو میبوسن و شروع میکنه به خندیدن. لیلا و ازگور بعد از شامشون تصمیم میگیرن که برن و کنعانم از دختر تشکر میکنه و تاکسی میگیره که برگرده خونه. ازگور لیلا رو میرسونه دم در خونش و کنعانم از دور میسته نگاهشون میکنه. خاله نورای با کلی از چمدوناش میاد خونه نورای. شاهینده و طاهر از این قضیه اصلا خوششون نمیاد. مراد داره قضیه یاسمین رو برای کنعان تعریف میکنه و میگه میخوام یه مدتی عذاب بکشه که بفهمه باهام چی کار کرده. ولی کنعان میگه این کار رو انجام نده و برو باهاش حرف بزن. لیلا با یه نفر داره صحبت میکنه. برو از یاسمین بپرس ببین چه خبره. صبح لوله های زیر سینک خونه لیلا میترکه. اگر تا اینجا ویدیو رو دوست داشتی لایک و بزن که ادامه بدیم. طاهر میره ناراحتیشو به نورای ابراز کنه و نورای میگه تو هم بیا تو این اتاق بمون که خالم نفهمه ما با هم دیگه قهریم. لیلا اوستاکار آورده که زیر سینکو براش درست کنه و از اوستاکار متوجه میشه که این خونه و خونه کنعان و 2 خونه دیگه مال کنعانه. لیلا عصبانی میره خونه کنعان و کلیدو میذاره روی میز و میگه مثل بچه‌ها با هم بازی کردی. باید راجع به این بهم توضیح بدی. دروغ گفتی. حقیقت رو پنهان کردی. تازه میخواستی بهم تخفیفم بدی؟ اجازه نمیده که کنعان براش توضیح بده. کاراگاه شماره کنعان رو پیدا کرده و برای مشرف آورده. از اونورم صادق به یکی از خدمه میگه برو ببین چی میگن. عین کلماتو بیا بهم بگو. مشرف زنگ میزنه به کنعان و جریان رو براش تعریف میکنه و ازش میخواد که باهاش ملاقات کنه.
کنعان میبینه که لیلا چمدونشو بسته و داره میره که جلوشو بگیره ولی موفق نمیشه. نورای خالش دست به یکی کردن که صحبت بندازن که این خونه فروخته نشه. شاهینده میگه اگر نشد میریم خونه لیلا میمونیم. نورای میگه وای من هیچ وقت نمیرم خونه لیلا که تحقیرم کنه. همون موقع زنگ در زده میشه و لیلا با چمدونش میاد داخل و میگه یه مدتی اومدم اینجا بمونم. میره اتاق بالا و شاهینده میاد به نورای خالش میگه یه موقع به لیلا چیزی از جریان خونه نگین. نمیخوام ناراحتش کنین. کنعان وارد خونه مشرف میشه و دربون اونجا به صادق خبر میده. شاهینده خدمتکارا رو مرخص کرده فعلا و نورای از این وضعیت ناراحت و خالش هم دائم تیکه میندازه. طاهر میاد میگه از حسابدار هیچ خبری ندارم، حتی زنش هم خبر نداره. نورگل قضیه رو ول نمیکنه و میگه تو باید بری کار کنی. این دختره حامله است. برو توی کارخونه کار کن. لیلا میاد میگه کی میخواد توی کارخونه کار کنه؟ چرا همتون عجیب رفتار میکنین؟ مشکلتون چیه؟ نورای میخواد توضیح بده و شاهینده نمیذاره. مامورای مصادره اموال میان خونه طاهر. مستخدم مشرف یه مقدمه از زندگی مشرف برای کنعان تعریف میکنه. کنعان وارد خونه میشه و با مشرف آشنا میشن و مشرف راجع به گم شدن پسرش باهاش صحبت میکنه. لیلا تازه وقتی که مامورا رو میبینه متوجه میشه که قضیه چیه. به مامورا میگه من خودم دادستان هستم. اجازه بدین که بررسی کنم بهتون خبر میدم. مامور میگه ببخشید نمیدونستیم که شما اینجا زندگی میکنین وگرنه بهتون خبر میدادیم. ما الان میریم ولی ممکنه که شما زیاد وقت نداشته باشین. بعد از رفتنشون لیلا به طاهر میگه اسم و فامیل حسابدار رو به من بده تحقیق کنم. مشرف روند پرونده رو برای کنعان توضیح میده و میگه به خاطر اینکه شما به اون یتیم خونه رفته بودین من مزاحمتون شدم و هر چیزی که بخواین در اختیارتون میذارم که پسرمو پیدا کنین. یکم که صحبت میکنن حالش بد میشه و کنعان میره بغلش میکنه و خدمه رو صدا میزنه. نوین زیاد حالش خوب نیست و توی رخت خواب خوابیده و ادریس به توران زنگ میزنه و میگه کنعان اومده پیش مشرف. برای اینکه ازش محافظت کنم تعقیبش میکنم. یکم که حال مشرف بهتر میشه کنعان دلداریش میده و میگه من یه همکار دیگه هم دارم. باید اونو در جریان بذارم. صادق که از پشت شیشه دیده بودتشون رفته توی ماشین نشسته. وقتی که کنعان میاد توی حیاط صادق میاد باهاش سر صحبت رو باز میکنه. توران به نوین میگه من میخوام برم خونه مشرف و همه چیزو بهش بگم. بهتره که تو هم لباس بپوشی و با من بیای. مگه نگفته بودی که ما هر کاری کنیم برای خوبی کنعانه؟ تا امروز حقیقت رو پنهان کردیم. چی شد؟ باید همه چی رو بگیم. نوین راضی نمیشه که باهاش بره. صادق یه طوری با کنعان صحبت میکنه که یعنی زنداداشم بی خودی دنبال این قضیه است و شما رو به دردسر انداخته و بی خودی تا اینجا اومدین و خسته شدین. بهتره که این مسئله رو فراموش کنین. اگر بچه‌ای برادرم زنده بود تا الان پیداش میشد. کنعان میگه من یه خبرنگارم. کارم همینه. پسر خانواده نامداری مثل شما هم که توی این یتیم خونه بوده برای من جالبه چون که میتونم خبر بزرگی ازش بسازم. صادق میگه ما خانواده محترمی هستیم. کند و کاف توی گذشته به نفع هیچ کسی نیست. کنعان میگه فهمیدم ولی من یه خبرنگارم و برای ساختن خبر از کسی اجازه نگرفتم و نخواهم گرفت. صادق به یه نفر زنگ میزنه و میگه اوضاع به هم ریخته. نورگل اومده توی اتاق شاهینده رو میگرده ببینه چیزی پیدا میکنه یا نه که نورای میاد مجابش میکنه از اون اتاق بیاد بیرون. لیلا توی دفتر کارش جریان رو برای یاسمین تعریف میکنه و یاسمین میگه یه وکیلی هستش که خیلی به دردت میخوره. اسمش سرهان آکله ولی انگار وکیل ازگور اینا هستش. توران وقتی که توی مسیر به ادریس زنگ میزنه ادریس بهش میگه تو عجله نکن. فکر نمی کنم که این خانواده حال کنعانو خوب بکنن ولی من هر خبری داشتم به تو میدم. توران از ادریس میخواد که بره به نوین سر بزنه که کاری دست خودش نده. صادق از این قضیه خیلی ناراحته و داره برای شریک جرمش همه جریان رو تعریف میکنه و میپرسه استخونای بچه از جایی پیدا نشه. دوربین میچرخه روی شریک جرم صادق که ادریسه. ادریس میگه خیالت راحت باشه. از اون روز تا حالا خیلی زمان زیادی گذشته. اون کار تموم شده است. در واقع زمانی که مشرف رفته بوده توی اتاق دکتر
ادریس اومده بود و بچه رو به هوای آب نبات خریدن گول زده بود و با خودش برده بوده. صادق میگه ادریس تو مطمئنی که بچه مرده؟ فردا پس فردا اگر سر و کلش پیدا بشه هر دومون توی دردسر میافتیم. من سالهاست که صبر کردم این زمینا برای من بمونه. الانم که داداشم مرده و حوصله وارثش رو ندارم. ادریس میگه دقیقاً همونطوری که گفتی بچه رو برداشتیم و خلاص شدیم. خیالت راحت. نمیتونن چیزی پیدا کنن. کسی نمیتونه چیزی بفهمه. تو اگر دهنت قرص باشه نه کسی منو میشناسه نه تو رو. صادق میگه باید حواستو جمع کنی و هر چیزی که دیدی به من گزارش میدی. بعد از رفتن صادق ادریس پیش خودش میگه کار از کار گذشته و همه چیز چرخیده و ما رو پیدا کرده. ببینیم که چی میشه. کنان همه چیزو برای مراد تعریف کرده و نوین دائم بهش زنگ میزنه و جوابش رو نمیده. لیلا با تردید به ازگور زنگ میزنه و مسئله خانواده‌اش رو عنوان میکنه و میگه میخواستم از وکیلتون مشورت بگیرم. ازگور میگه اگر مسئله مالی چیزی هست من میتونم حلش کنم. لیلا میگه نه فقط میخوام با وکیل صحبت کنم. ازگور میگه درسته نباید الان این چیزا رو بگم ولی من فقط یه فرصت میخوام که با هم آشنا بشیم. فوراً هم نمیخوام بهم جواب بدی. مراد از لای پرونده مشرف یه عکس در میاره و به کنعان نشون میده. کنعان عکس ادریس رو میشناسه و میگه باید اینو به لیلا نشون بدم. توی مسیر هرچی نوین بهش زنگ میزنه جواب نمیده و نوین میره به سراغ قرصاش. کنعان هرچی به لیلا زنگ میزنه لیلا جواب نمیده و داره با خانواده‌اش سر مسئله بدهیشون صحبت میکنه. بالاخره مجبور میشه که جواب کنعان رو بده و کنعان میگه باید ببینمت. چیز مهمی توی دستمه. اگه خونه پدرتی دارم میام اونجا. بعدم برای مادرش پیغام میفرسته که سرم شلوغ بوده. هر وقت از روز که خواستی میتونی بهم زنگ بزنی. میبوسمت. ولی نوین شیشه های قرصش رو خالی کرده و نشسته داره به عکس بچگی کنعان نگاه میکنه. همزمان مشرف هم به همون عکس نگاه میکنه و خدمتکارش میاد میگه دادستان توران اومدن. توران خودشو معرفی میکنه و مشرف متوجه میشه که پدر کنعان استرکه. ادریس به درخواست توران داره میره خونه نوین و نوین شیشه های قرصشو خالی کرده و بیهوش میفته روی مبل. ادریس زنگ در خونه رو میزنه. کنعان اومده خونه پدر لیلا و طاهر غیرتی میشه و میگه این نمیتونه که هر وقت خواست بره هر وقت خواست برگرده. من اینجا هستم. بیاد با من صحبت کنه. لیلا از این غیرتی شدن برادرش خوشش میاد و میگه من میتونم حلش کنم. میره پیش کنعان و میگه چرا اومدی؟ کنعان میگه اگر کار مهمی نداشتم نمی اومدم. یه زنی بود که دنبال پسرش بود. مشرف از من کمک خواسته ولی من این عکس رو توی پرونده پیدا کردم. توران به مشرف میگه اومدم راجع به پسرتون باهاتون صحبت کنم. لیلا ادریس رو توی عکس میشناسه و کنعان میگه اگر ادریس رو پیدا کنیم اون بچه رو هم میتونیم پیدا کنیم. مرسی که تا اینجا همراه هم بودی. به نظرت ادریس به خاطر اینکه یوسف کشته نشه بچه رو دزدیده یا اینکه براش منفعت داشته؟ تا ویدیو بعدی خدا نگهدار.